بریم سراغ محصول جدید شتاب دهنده تریگا به اسم تریگیت. برای شتاب دهی آنلاین اومدن یه بستر فراهم کردن که به طور غیر حضوری بتونید ازش استفاده بکنید. از آقای جواهریان دعوت میکنم که روی استیج تشریف بیارن. صدای من که درسته؟ سلام، من جواهریان هستم از شتاب دهنده تریگاپ و حالا بستر شتاب دهی تریگیت، بستر شتاب دهی آنلاین تریگیت. تو این حدود 10 دقیقه توضیحاتی راجع به تریگیت و مسیری که طی کرده، آمار و ارقامی که تو این 1 سال داشتیم و مسیرهای همکاری که در حقیقت با سازمان‌ها و نهادهای نوآوری داریم خدمتتون میگم. بریم سراغ بخش اول. ببینیم اصلا تریگیت، خب من یه عذرخواهی بکنم، فایلمون مشکل خورد. خب خب بریم اول از داستان شکلگیری تریگیت شروع بکنیم. عذرخواهی هم میکنم که یه مشکلی برای فایل پیش اومد. شروع ماجرا از اونجایی اتفاق افتاد که شتاب دهنده تریگاپ که احتمالاً خیلی از دوستانی که اینجا هستن باهاش آشنا هستن، سال 1401 یک نیازی رو مطرح کرد، یعنی 3 تا نیاز در حقیقت مطرح کرد. اولیش این بود که تیم‌های استارتاپی که وارد فرایند شتاب دهی تریگاپ میخوان بشن، با یه سری موارد آموزشی که لازمه آشنا باشن آشنا نیستن. آموزش‌های پایه و آموزش‌های تکرارپذیری که اینها باید ببینن، مثلا بوم مدل کسب و کار، قرارداد هم بنیانگذاران، یه سری آموزش‌های دیگه، اینا رو باش آشنا نیستن. مورد دوم، درخواست‌های زیادی بود که میومد سمت تریگاپ برای اینکه بیاد تو شهرهای مختلف شعبه بزنه که خدماتش رو بتونه ارائه بده. خب تریگاپ از شتاب دهنده‌های با سابقه است، جزو اولین شتاب دهنده‌هایی که راه اندازی شده و سرویس داده و خب این درخواست زیاد میومد سمت تریگاپ. مورد آخرم این بود که یه اتفاق دیگه هم که میافتاد این بود که چون تیم‌های زیادی وارد فرآیند شتاب دهی و پیش شتاب دهی تریگاپ می‌شدن، مستندسازی اطلاعاتی که توی فرآیند ایجاد می‌شد یکی دیگه از مسائلی بود که خب نیاز بود که این مستندسازی و پایشه روی اطلاعات تیم‌های استارتاپی انجام بشه. از اون سمت هم اتفاقی که سمت استارتاپ ها به عنوان طرف دیگه زینف این موضوع بود، دقیقاً مشابه همین داستان اونورم بود. یعنی خود استارتاپ ها چیزی که اعلام میکردن این بود که یه سری آموزش های اولیه رو ندیدن، یه سری آشنایی ها رو ندارن وقتی وارد فرآیند شتاب دهی میخوان بشن، چه تریگاپ چه سایر شتاب دهنده ها. از اون سمت استارتاپ ها و تیم های استارتاپی که توی شهرهای دیگه بودن، خب فاصله داشتن با تهران و بتونن استفاده بکنن از فضای فیزیکی تریگاپ. از اون سمت یه مورد دیگه هم که بود، باز خود اون تیم ها هم توی این فرآیندها انقدر رفت و برگشت اتفاق می افتاد که باز مستنداتشون همه یک جا جمع نبود، همه مسیرشون به طور مشخص و گام به گام پیش نمی رفت. این مجموعه نیازهایی بود که از دو سمت در حقیقت یک نهاد نوآوری که تریگاپ باشه و تیم‌های استارتاپی مطرح شد. و حالا اگر بخوایم ببینیم که در حقیقت یه موردی که این وسط اتفاق افتاد، بحث مسئولیت اجتماعی و عدالت آموزشی بود که تریگاپ در نظر داشت که کلاً یک سری از سرویساش از جمله آموزش رو بتونه به کل کشور ارائه بده. ما با این در حقیقت فهم از نیازها و مسئله ها شروع کردیم و تریگیت رو سال 1401 در حقیقت راه اندازی کردیم با این تعریف که یک بستر آنلاینی که کنار نهادهای نوآوری قرار میگیره تا مرحله شکلگیری و رشد تیمای استارتاپی رو بتونه تسهیل بکنه. اون مرحله اولی که تیم‌ها در ابتدا میخوان به شتاب دهنده‌ها مراجعه بکنن، یه سری داکیومنت لازم دارن، یه سری آموزش‌ها باید دیده باشن، تریگیت اومد که در حقیقت این مرحله رو تسهیل بکنه و بتونه این خدمت تریگاپ رو توسعه پذیر به سایر نقاط کشور ارائه بده. الان تریگیت در چه وضعیتی؟ نسخه اولیه تریگیت تیر ماه پارسال راه اندازی شد، الان بالا هست، میتونید مراجعه کنید و ببینید.
و حالا در نقش محتوابین حتی محتوای آموزشی هم به طور رایگان مشاهده بکنید. برنامه آموزشی که جلوتر اشاره میکنم، نسخه اصلی تریگیت هم نسخه هست که در حال توسعه هست و تا دو ماه دیگه انشالله در حقیقت برای استفاده قرار میگیره. بریم نگاهی بکنیم به ذینفعان هول تریگیت و ویژگی‌ها و فیچرهایی که حالا خود تریگیت به هر کدوم ارائه میده. باز خیلی سعی میکنم سریع عبور بکنم. ما توی تریگیت در حقیقت همونطور که تو این شکل هم میبینید دو وجه رو داریم. یه وجه نهادهای نوآوری هن، از جمله شتاب دهنده ها، مراکز رشد، مراکز نوآوری، وی سی ها و سایر نهادهای نوآوری. یک سمت هم تیمای استارتاپی یا تیمای نوآور، تیمای فعال هستن. آنچه که ما برای نهادهای نوآوری در حقیقت داریم و ارائه میدیم برای سه بخش یا سه سطح از گروه هایی که تو نهادهای نوآوری هستن، که اینا کارشناسای نهادها هستند، راهبرای نهادها هستند و منتورها. یه تعریف خیلی کوتاه از راهبرم اگه بخوام بگم، باز یک نیازیه که سمت استارتاپ ها خیلی جدی بودین که تو اون مرحله اون یکی دو ماه اول یه نفری که کمک بکنه اون طرح سر و شکل درستی بگیره. توی سمت استارتاپ هم که خب ما طبیعتاً یه سری بنیانگذار داریم، یک سری عضو تیم. حالا چه ویژگی هایی به اینها ارائه میشه؟ فرایند ثبت ایده و ارزیابیشون در حقیقت به صورت آنلاین انجام میشه و قابل رصد، با امکانهایی که حالا بیان شتاب دهنده از بین کارشناسا و منتورا و راهبراشون بتونن در حقیقت داور مشخص کنن، این فرایند ارزیابی رو تو چند مرحله انجام بدن، در طول فرایند پیش شتاب دهی یا شتاب دهی بتونن وضعیت و یه موردی که حالا خیلی جدیه و توی اون نیازهای اصلی هم بود بحث آموزش بود. برنامه آموزشی 9 هفته‌ای که برای پیش شتاب دهی طراحی شده رو بتونن بگذرونن، تمرین هایی که اونجا قرار داده شده همون مستنداتیه که برای پایان فرایند لازمه. آموزش رو ببینن، تمرین ها رو انجام بدن و انتهای اون دو ماه یا حالا اون 9 هفته با کمک اون راهبر و در حقیقت منتورهایی که توی اون فرایند هستن بتونن آمادگی لازم رو برای ورود به شتاب دهنده ها پیدا بکنن. این در حقیقت یه کلیتی از ذینفعای هول تریگیت و ویژگی هایی که بهشون ارائه میشه که حالا تو هر مرحله هم اینها متفاوته. یه کوچولو راجع به برنامه آموزشی هم بگم که حالا اگر دوست داشتید میتونید بهش استفاده بکنید. این برنامه آموزشی توی 9 هفته تنظیم شده، تلاش شده که با برترین اساتیدی که توی اکوسیستم استارتاپی هستن تعامل بشه، با مشورت اونها هم برنامه طراحی بشه، همین که از ارائه خود این اساتید استفاده بشه. اساتیدی حالا مثل آقای محمد رضا پایدار، آقای قانمزاده، خانم ناصری، آقای مسعود زمانی، آقای فرهزادی، آقای دهقان و آقای دوراجی، آقای وحید فخر و آقای شکاری، که همه این عزیزان تقریبا از افراد فعال و برتر اکوسیستم نوآوری کشور هستند. تریگیت توی این یک سالی که فعال بوده بیش از 300 تا کاربر تونسته جذب کنه، کاربرایی که حالا یک سریشون از استارتاپ ها بودن، تیمای استارتاپ، یک سری کاربر آزادی هم ما داشتیم که اینها اومدن و در حقیقت از برنامه آموزشی تریگیت به عنوان نقش محتوابین استفاده کردن. 30 تا تیم استارتاپی رو به طور مشخص داشتیم که این تیم ها در تعامل با نهادهای نوآوری ورود کردن به تریگیت، یعنی همه این تیم ها برای شتاب دهنده تریگاپ نبودن. مثال بارزش که حالا من یه کوچولو جلوتر هم میگم، جذب سرمایه رو بگم که 5 تا از این 30 تا تونستن بعد از گذروندن برنامه پیش شتاب دهی تریگیت جذب سرمایه بکنن و حالا وارد شتاب دهنده ها بشن. توزیع جغرافیایی تریگیت تو همین یک سالی که با نسخه اولیه ما شروع کردیم هم به این شکل بوده. ما تعدادی تیم از تهران داشتیم، از قم، از مشهد خود حالا شعبه تریگاپ، از